سلام به همگی، به کانال آشپزی دلچسب خوش اومدین. امروز میخوایم این مینی پیتزاهای جذاب و خوشمزه رو همراه با خمیر پیتزای خونگی بسیار لطیف درست کنیم که فوق‌العاده خوشمزه و بی‌نظیرن. بریم با هم ببینیم. موادی که برای درست کردن خمیر لازم داریم شامل شیر 1 لیوان، خمیر مایع 1 قاشق غذاخوری، شکر نصف قاشق غذاخوری که شیر، خمیر مایع و شکر برای تست سالم بودن خمیر مایع هست و 1 عدد تخم مرغ، روغن مایع 7 قاشق غذاخوری، نمک 1 قاشق چایخوری، شکر نصف قاشق غذاخوری و آرد سفید 400 گرم. برای تست سالم بودن خمیر مایع شیر رو گرم می‌کنیم و خمیر مایع رو با شیر گرم و شکر مخلوط می‌کنیم و 10 دقیقه صبر میدیم. اگر کف کرد سالمه. من الان شیر رو گرم کردم. گرمای شیر باید به حدی باشه که اگر انگشتمون رو داخلش فرو ببریم گرماش رو حس کنیم ولی نسوزیم. شکر و خمیر مایع رو به شیر اضافه می‌کنیم و هم می‌زنیم. در ظرف رو می‌ذاریم و 10 دقیقه می‌ذاریمش کنار. بعد از 10 دقیقه همینطور که در تصویر مشاهده می‌کنید خمیر مایع کف کرده و سالمه. فعلا میذاریمش کنار و میریم سراغ مرحله بعد. توی یه ظرف تخم مرغ رو میشکنیم و هم میزنیم تا از لختگی در بیاد. نمک، شکر و روغن رو به تخم مرغ اضافه می‌کنیم و همه رو با هم مخلوط می‌کنیم. وقتی کاملا مخلوط شدن مخلوط شیر و خمیر مایع رو هم بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. توی این مرحله آرد رو کم کم به مواد اضافه میکنیم و همه مواد رو مجددا با هم مخلوط میکنیم. جایی که احساس کردیم خمیرمون داره جمع میشه همزن و کنار میذاریم، کمی آرد اضافه میکنیم و با دست شروع به ورز دادن میکنیم. بقیه آرد رو هم کم کم اضافه میکنیم و به ورز دادن ادامه میدیم. برای اینکه راحت تر بتونیم خمیر رو ورز بدیم میتونیم کمی دستمون رو چرب کنیم. من الان کمی دستکشم رو چرب کردم. چون جذب آردها متفاوت هست آرد رو کم کم اضافه می کنیم که تا جایی که لازم داره آرد اضافه کنیم و خمیرمون کاملا لطیف بشه و سنگین نشه. خمیر که به این حد رسید و یه مقدار چسبندگیش کمتر شد روی سطح کار آرد می پاشیم و حدود 10 دقیقه دیگه خمیر رو ورز میدیم. قسمت ورز دادنش خیلی مهمه. حتما 10 دقیقه ورز بدین و با ورز دادن چسبندگیشو بگیرید. زیاد آرد اضافه نکنید که خمیرتون سنگین و خراب نشه. برای من تقریبا تمام آردم داره مصرف میشه. هر جا دستتون خسته شد مثل تصویر خمیر رو محکم روی سطح کار بکوبید. این کار هم مثل ورز دادنه. خمیر که به این حد رسید و چسبندگیشو گرفتیم و کاملا لطیف شد خمیر رو از زیر جمع میکنیم و چونه میکنیم. حالا یه ظرف رو کمی چرب میکنیم و خمیر رو داخلش قرار میدیم. روی ظرف و سلفون و پارچه میکشیم و در جای گرم حدود 2 ساعت بهش استراحت میدیم تا حجم خمیر تقریباً 2 برابر بشه. حالا میریم سراغ موادی که برای روی مینی پیتزامون لازم داریم. پیاز متوسط 1 عدد، 6 تا 7 عدد قارچ، 150 گرم گوشت چرخ کرده،
سس کچاپ به میزان لازم، نمک، زردچوبه و در صورت تمایل فلفل قرمز به میزان لازم. من 1 قاشق مرباخوری سرساف نمک، نصف قاشق مرباخوری زردچوبه و نوک قاشق مرباخوری فلفل قرمز استفاده کردم. 1 قاشق چایخوری آویشن و پنیر پیتزا به میزان لازم. من برای تزیین از فلفل دلمه‌ای هم استفاده می کنم. برای شروع پیاز و نگینی خورد می کنیم. حدود 2 تا 3 قاشق غذاخوری روغن در تابه می ریزیم و اجازه میدیم که گرم بشه. پیازی که خورد کردیم و اضافه می کنیم و تفت میدیم تا کمی طلایی بشه. پیاز که به این حد رسید و سبک و کمی طلایی شد، گوشت رو بهش اضافه می کنیم. رنگ گوشت که کمی تغییر کرد، زردچوبه رو اضافه می‌کنیم و تفت میدیم تا بوی خامی زردچوبه گرفته بشه. زردچوبه رو که با گوشت تفت دادیم، نمک اضافه می‌کنیم. میزان نمک سلیقه‌ای هست و شما هر مقدار که دوست دارید میتونید اضافه کنید. من یه مقدار فلفل قرمز هم اضافه می‌کنم که خوش‌طعم‌ترش می‌کنه. شما میتونید بسته به سلیقه‌تون فلفل قرمز رو حذف کنید. گوشت رو که تفت دادیم، قارچ خورد شده رو اضافه میکنیم و تفت میدیم. توی این مرحله حرارت رو زیاد میکنیم که قارچ آب نندازه. اگر در حین پخت نیاز به روغن بیشتر بود، میتونید کمی روغن اضافه کنید. قارچ هم که تفت دادیم، در مرحله آخر آویشن رو اضافه میکنیم که خیلی خوش عطر و طعمش میکنه. الان مواد گوشتی آماده شده، شعله رو خاموش میکنیم و فعلا میذاریمش کنار. بعد از 2 ساعت پف خمیر رو میگیریم، روی سطح کار رو آرد پاشی میکنیم و خمیر رو روی سطح کار قرار میدیم. کمی خمیر رو برز میدیم و خمیر رو چونه میکنیم. حالا تقسیمش میکنیم به قسمت‌های مساوی. من به 8 قسمت تقسیم کردم. حالا مجدداً هر قسمت رو چونه میکنیم، با فاصله از همدیگه توی سینی فر قرار میدیم، روش رو سلفون میکشیم و نیم ساعت دیگه بهش استراحت میدیم. من روی سینی رو سلفون کشیدم و نیم ساعت دیگه بهش استراحت میدم. بعد از نیم ساعت میریم سراغ خمیر. همینطور که در تصویر مشاهده میکنید کاملا خمیر پف کرده. حالا ته لیوان یا جام رو چرب میکنیم و مثل تصویر روی خمیر حفره ایجاد میکنیم. با چنگال روی خمیر سوراخ ایجاد میکنیم که زیاد پف نکنه. توی این مرحله سس کچاپ میریزیم و پخش میکنیم. اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید، خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو بنویسید. پنیر پیتزا اضافه میکنیم و روی پنیر پیتزا مواد گوشتی که آماده کردیم میریزیم. شما میتونید به جای مواد گوشتی از مرغ، سوسیس یا هر چیزی که دوست دارید استفاده کنید. فلفل دلمه‌ای رنگی اضافه میکنیم و مجدداً پنیر پیتزا میریزیم. میتونیم روش رو با قارچ تزیین کنیم. من چند تا از مینی پیتزاها رو با قارچ تزیین میکنم و چند تاشو بدون قارچ میذارم. یه زرده تخم مرغ رو خوب هم میزنیم تا از لختگی در بیاد. کناره های خمیر رو با براش زرده تخم مرغ میزنیم و کنجد میپاشیم. وقتی همه مینی پیتزاها آماده شدن، سینی رو در فری که از قبل با دمای 180 درجه سانتیگراد گرم کردیم به مدت 1 ربع تا 20 دقیقه میذاریم بپزه.
مینی پیتزاهای خوشمزمون آماده شدن. اجازه میدیم یه مقدار از داغی بیفتن، بعد توی ظرف سرو قرار میدیم. یه مقدار که از داغی افتادن از کاغذ روغنی جدا میکنیم و توی ظرف سرو قرار میدیم. این مینی پیتزاها خیلی خوشمزه و بی‌نظیرن. نوش جونتون. پیشنهاد میکنم این مینی پیتزاهای خوشمزه رو آماده کنید و از خوردنش لذت ببرید. مطمئنم که همه مخصوصاً بچه‌ها عاشق طعمش میشن. دوستان عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم با خبر بشید.